Welcome back to our next session as we finish up chapter 9. خب خوش آمدید به بخش دیگری از مطالعات خودمون، همطور که می‌خوایم باب 9 رو به پایان ببریم. Let's read verses 16 through 17. آیات 16 و 17 رو می‌خونم. افرایم خشک شده و ریشه‌هایش خشکیده است. میوه نخواهد آورد. حتی اگر فرزندان بزایند، جگرگوشه‌هایشان را خواهم کشت. خدای من ایشان را طرد خواهد کرد، زیرا به او گوش فرا ندادند و در میان قوم‌ها سرگردان خواهند شد. This is an uncomfortable couple of verses for people that read about how God brings judgment not just on the adults but on the children. این آیات جزو آیات خیلی سنگین و سختی هست. وقتی که یه نفر این آیات رو مطالعه میکنه و متوجه میشه که خدا نه تنها داوری خودش رو بر بزرگسالانی که فهمیده و دانسته هستن و مرتکب این گناهان شدن، بلکه بر نوزادان و کودکان داوری خودش رو میاره. I think we've seen from Hosea this. Hosea is judging not just individual people for the way they've behaved, but how those individuals as a community have created a culture that runs against the will and the commands of God. در کتاب هوشع آنچه که میتونیم ببینیم این هست که داوری خدا بر ضد و بر علیه یک نفر یا افراد فردن و شخصا نازل نمیشه، قرار نمیگیره، بلکه این افرادی که تک تک شخصا اومدن و یک جامعه ای رو تشکیل دادن، فرهنگی رو ساختن که فرهنگ طغیان و عصیان بر علیه آنچه است، آن چیزی است که خدا رو خوشنود میسازه. داوری خدا تمام اون جامعه و فرهنگ رو هدف میگیره. Hosea is saying that there's no hope, that the trajectory, the movement of the culture is not going to move back to God. It will continue to move away from God, creating a more violent, more sinful culture. هوشع اینطور میگه که این جامعه و این فرهنگ این روشی رو که در پیش گرفته، سرنوشت خودشون، انتهای خودشون، عاقبت خودشون به توبه و بازگشت نزد خدا ختم نمیشه، بلکه هرچه اینها ادامه بیابه، نسلشون جلوتر بره، فقط و فقط وضعشون نسبت به گناه به سمت خدا وخیم‌تر خواهد. You have to understand that God has every right to bring judgment to sin at any time. این رو باید خیلی خوب متوجه بشیم عزیزان. خدا تمامی حق و حقوق رو در اختیار خودش داره. هر زمان به هر شکل که بخواد داوری علیه گناه رو بیاره، حق داره که این کار رو انجام بده. And he has no obligation to just say, well, I'm not going to bring judgment to these people or to these people. God has the freedom to bring judgment to whoever he wants that violates his character. و خدا مدیون کسی نیست عزیزان. آزاده که اینطور نیست که بگه خب من مدیون این گروه از مردم هستم پس اونها رو داوری نمی کنم، اونهایی که مدیونشون نیستم. خدا آزاده که هر موقع به هر شکل بر سر هر قشر از جامعه که بخواد داوری خودش رو بیاره انجام بده. But we have to understand that God not only judges individuals, God also judges communities. و این رو خیلی باید خوب mutawajjeh بشیم. خدا نه فقط شخص رو به تنهایی به خاطر اشتباهات شخصیش داوری میکنه، بلکه جامعه و فرهنگ اون شخص رو هم مورد داوری قرار میده. So in this case, God is judging a nation because the culture itself is just producing more and more sin and driving them away further and further from God's purposes for them as a nation. در این نمونه از کتاب هوشع خدا یک قوم رو مورد داوری قرار میده. چرا؟ فرهنگی که اونها برای خودشون ساختن و باور کردن فرهنگی است که در تقابل، در ضدیت و در تمرد و سرکشی نسبت به آن چیزی است که خدا رو خوشنود می‌سازه. So all of the people, no matter what their age, bear some guilt for the situation in their nation. بنابراین در فرهنگ اونها، در جامعه اونها، هر شخصی بی تفاوت از اینکه چه سن و سالی داره به نوعی متهم و مجرم هست نسبت به وضعیت فرهنگی جامعهش.
All right, let's look at chapter 10. خب به باب 10 میرسیم. And I want you to just read verse 1, please. آیه 1 رو فقط میخونم. اسرائیل تاکی برومند است که میوه برای خیشتن میآورد. هرچند میوهش افزون گشت، مذبح‌های خیش را افزون گردانید و هرچه سرزمینش نیکوتر شد، ستونهای سنگی را نیز نیکوتر بنا کرد. If you, we're not going to look at it now, but I want you to, after this session goes over, to look back at Isaiah chapter 5, verses 1 through 7. الان نمیخوایم این کار رو انجام بدیم، ولی شما حتما به کتاب اشعیا باب 5 آیات 1 تا 7 برگردید و اون متن رو مطالعه کنید. It's actually a song that the prophet sings. It talks about how a man plants a vineyard and he cares for it and he provides all that it needs for the vineyard to produce good grapes, but it produces bad grapes. در حقیقت شعری هست در اشعیا باب 5 آیات 1 تا 7 به این مضمون که مردی تاکستانی غرس نمود، زحمت کشید، هزینه کرد، وقت گذاشت که انگورهای خوب به دست بیاره و پرورش بده، ولی تمام چیزی که تاکستان به او میداد انگورهای بد بود. And this goes back to our discussion about culture, that the longer the fruit increases, this is what it says in verse 1, the more his fruit increases, the more altars he makes. Not altars for worshiping God, but altars for worshiping idols. The longer they go, the worse the culture becomes. و در آیه 1 اینطور میگه هر چقدر میوه بیشتر میشه، مذبح‌های بیشتری میسازن. نه مذبح برای پرستش خدای حقیقی، بلکه چون برکت افزونی میوه رو در پرستش بت‌هایی که انجام دادن میبینن، مذبح‌های بیشتری برای بت‌هایی که پرستش میکردن میسازن. And in verse 1 it says, as his country improved, in other words, as they get resources, they don't invest those resources back into the worship of God. They just make more places to worship idols. و در ادامه آیه 1 میگه هرچه سرزمین نیکوتر میشه، وفور نعمت بیشتر میشه، به جای اینکه وضع اینا نسبت به رابطهشون با خدای حقیقی فرق بکنه و بهتر بشه، از اون منابعی که به دست میارن، از اون نیکویی که به دست میارن، برای ساختن مکانهای جدید و پرستش بت‌ها استفاده میکنن. Would you read verses 2 and 3, please? آیات 2 و 3 رو میخونم. دل ایشان پر از ناراستی است، اکنون جزای تقصیرشان را متحمل خواهند شد. خداوند مذبح‌های ایشان را در هم خواهد شکست و ستونهای ایشان را نابود خواهد کرد. به یقین اکنون خواهند گفت پادشاهی نداریم، زیرا از خداوند نمی ترسیم. اما اگر پادشاهی هم می داشتیم برایمان چه می توانست کرد؟ So God's going to, he mentions altars and pillars, he just mentioned that earlier. He's going to break the things that they depend on. بنابراین مذبح و ستون که در آیات پیش هم اشاره شد رو خدا در هم خواهد شکست. به زبان دیگر آنچه که اونها اتکا داشتن، توکل میکردن بهش تکیه داده بودن رو خدا در هم خواهد شکست. So they say very clearly in verse 3, no longer are they interested in worshiping God as their king or as the person who rules over them, and by doing so they're going to reject having any king rule over them at all. در آیه 3 میگه که پادشاهی نداریم. در حقیقت این ایده رو منتقل میکنه که اونها بیش از این خدا رو به عنوان پادشاهی که بر اونها حکمرانی میکرد نه نیازی بهش میدیدن، نه دیگه میخواستن که باشه، و چون خدا رو نمیخواستن که پادشاه اونها باشه، فرقی نمیکرد اگر هیچ پادشاه دیگری بر روی این زمین میخواست بر اونها حکمرانی کنه. It is one of the characteristics of a culture that's broken is a culture that rejects laws, rejects boundaries, rejects anything that keeps them from doing what they want to do. یکی از شاخصه های فرهنگ فاسد و در هم شکسته همین هست. پادشاهی نمیخواد. اونها کسی رو نمیخوان که برای اونها حد و مرز قرار بده، به اونها بگه چه بکن و چه نکن. کسی رو نمیخوان که اونها رو محدود بکنه در انجام هر آنچه که خودشون دلشون میخواد و اونها رو راضی و خوشنود میکنه.
Let's read verse 4, please. آیه 4 رو میخونم. آنان سخنان بی محتوا میگویند و به سوگندهای باطل عهدها میبندند. پس داوری معوج چون علفهای سمی در شیارهای زمین خواهد روید. So their religious practices, their covenants, all the promises they make, they have no meaning because they really don't have the heart, the changed heart to be able to do all that God demands in relationship. بنابراین تمام موعظه های اون رهبران مذهبی، عهدهایی که میگن، سوگندهایی که میخورن، همه پوچ و تو خالی است چون که معنایی در هیچ یک از اونها یافت نمیشه. Verses 5 through 6, please. آیات 5 تا 6 رو میخونم. ساکنان سامره برای گوساله بیت آون ترسانند و مردمانش برای آن ماتم خواهند کرد و کاهنان بتپرست گوساله به جهت آن فریاد برمیآورند، به جهت جلال آن که رخت بربسته است و آن بت به عنوان هدیه‌ای برای پادشاه بزرگ به آشور برده خواهد شد. افرایم خجل خواهد شد و اسرائیل از تدابیر خود شرمسار خواهد گشت. We have seen this in verse 6. We've seen this idea of, in verse 5. I think we've seen this of Beth Aven. I think we've talked about this before. فکر می‌کنم که پیش از این راجع به بیت آون صحبت کردیم. بیت آون در حقیقت. Yeah, Beth Aven is not a real place. It's a code word that refers to Bethel. بیت آون در حقیقت اسم واقعی یک مکان نیست، یک کدی، یک رمزی، یک شاخصه هست که اشاره میکنه به بیت ایل. This is very sad. Their sadness as the judgment comes and their altars and their pillars are destroyed, their idols are taken away, and that makes the people very sad. حالا قوم اسرائیل خیلی غمگین هستن و غم اونها به خاطر چیست؟ داوری خدا اومده، مذبح‌های اونها، ستون‌های اونها، جاهایی که بت پرستی می‌کردن رو در هم شکسته، بت‌های اونها از اونها گرفته شده و این باعث اندوه و غمگین شدن اونهاست. And the people that are going to bring about the judgment, he says in verse 6, are the Assyrians. و اون قومی که داوری رو به انجام خواهد رسون در آیه 6 میگه که آشور، قوم آشور خواهد. Remember, it's the Israelites that went to Assyria to ask them for help against Assyria. یادتون میاد که در آیات بابهای پیش از این اسرائیل بود که وقتی فهمید که این قوم به اونها میخوان حمله بکنن و نفهمید به خاطر گناهانشون و وضعیت روحانیشونه، اسرائیل پیش آشور رفت و از او خواست به من کمک کن که از دست خودت آشور رهایی بیابم. What does your Bible say? Did your Bible say in verse 6 a tribute to the great king? Is that what you have? Or King Jing-Jareb? The great king. The great king. Okay, good. در آیه 6 کتاب مقدس ما میگه برای پادشاه بزرگ. Yeah, which is a reference to the king who is ruling over Assyria. و اشاره به پادشاهی هست که بر امپراتوری آشور در اون بره از زمان سلطنت میکرد. So where they think their help will come is actually the place where their destruction will come. اون جایی که قوم اسرائیل فکر میکردن از اونجا یاری و کمک خواهد اومد، در حقیقت جایی بود که نابودی اونها از اونجا میومد. I mean, that is the nature of sin, is it not? این جوهر و ریشه گناه اینطور نیست؟ The very thing that brings you the most pleasure, the thing that you think will bring you the most satisfaction, is the very thing that brings you the greatest amount of trouble. دقیقاً همان چیزی که همون گناهی که من و شما مرتکب میشیم و فکر میکنیم جایی هست که به ما کمک میکنه، برای ما رضایت و خوشنودی زیادی به همراه میاره، ما رو به آنچه که واقعاً در پیش هستی میرسونه، اون گناه و همون کار دقیقاً جایی هست که بزرگترین مشکلات و ضعف‌ها و نابودی رو برای ما به ارمغان میاره. They act in a way, their sin is shameful before God, but they bring glory in it.
but then when the idols are taken away, their glory is gone and now they are ashamed too. حالا اونها قوم اسرائیل به نوعی رفتار میکردن که انگار دارن جلال رو به خدا میدن با اعمال مذهبی خودشون، ولی در حقیقت مشغول بت پرستی بودن و از این خجالتی نداشتن. اما وقتی بت‌های اونها هم از اونها گرفته شد، بتکده ها، ستون ها و مذبح هاشون در هم شکسته شد، حال اونها هم خجل و شرمسار هستن. Let's read verses 7 and 8, please. آیات 7 و 8 رو میخونم. سامره و پادشاهانش نابود خواهد شد، بسان ترکه شناور بر سطح آب. مکانهای بلند آون که گناه اسرائیل باشد ویران خواهد شد و خار و خس بر مذبح‌هایش خواهد روید. آنگاه بر کوه‌ها خواهند گفت که ما را بپوشانید و به تپه‌ها که بر ما فرود آیید. The picture here in verse 7 is if you can in your imagination see a big lake or a big body of water. تصویری که در این آیه 7 هست به این شکله که اگر شما در تصور خودتون یک دریاچه یا یک آبگیری رو متصور بشی and a stick falls into the water and it floats into the middle of the lake and it's all by itself. All the trees are way out here and that little stick is by itself. He's saying that's the way Israel is going to be. و شما یک تکه چوبی رو در این آبگیر یا این دریاچه اگر پرت بکنید، روی سطح آب میمونه، فاصله میگیره، به سمت مرکزی این آبگیر میره. بیرون این آبگیر همه این درختان تنومند و اون ترک چوب تنها در میان آبگیر. این وضعیت اسرائیل خواهد بود. And that was certainly true. I mean, when the Assyrians came to attack Israel, they were surrounded and overwhelmed and completely destroyed. و حقیقت تاریخی هم همین هست. وقتی که آشور به اسرائیل حمله کرد، کاملا اونها تنها بودن، هیچ قومی از اونها حمایت نکرد و به اونها ملحق نشد. کاملا این فشار آشور بر اونها غلبه کرد و در نهایت اونها رو به شکل کامل پادشاهی شمالی رو از بین برد. And it was such a violent end. I mean, Assyrian brought such power and hostility to destroy the people of God in the northern kingdom. و در پادشاهی شمالی در تاریخ وقتی این اتفاق افتاد می‌بینیم که چطور قوم آشور چه خشونت عمیقی رو بر قوم اسرائیل امپراتوری پادشاهی شمالی روا داشت و چطور همه اونها رو از میان برد. Everything was destroyed, including that phrase, the high places of Avon. همه جا نابود شد، حتی اون جایی که در آیه 8 میگه مکانهای بلند آون. Remember we talked about before about when the Israelites were farming, they would take a piece of land, they would find the highest place in their land, and they would put a little idol or a little piece of wood, and it was supposed to be a way to claim that piece of land for that god. به یاد دارید که گفتیم در باورهای اونها وقتی با اقوام بت پرست آمیخته شده بود، وقتی اسرائیلی ها مزارع خودشون رو میکاشتن و روی مزرعه کار میکردن، در قطع زمین خودشون بالاترین قسمتی از زمین که سطح بالاتری داشت رو حالا یک بتی، یک تکه چوبی اونجا میگذاشتن و انگار این بت و این تکه چوب حکمرانی میکرد، محافظت میکرد از تمام قطع زمین اون. So they were depending on the local gods, the local idols, to bless their land for them. بنابراین متکی بودن، اتکای اونها بر روی این خدایان یا بت‌های محلی بود که هر شخص در مزرعه خودش می‌داشت. You remember Aven means emptiness. یادتون میاد که آون گفتیم به معنای تهی و پوچ بودن هست. So he says the high places of Aven, all the high places that you think will bring blessing to your land, that's emptiness. Those high places are empty. و اینجا این رو میگه تمام اون مکانهای بلند آون یا جاهای بلند پوچ و تهی، اون جایی که شما فکر میکردید برکت و عظمت رو به زمین شما میاره، همه اون مکانهای تهی از میان خواهند رفت. And faced with the wrath of God, so you have to understand, here's the wrath of God, and he's using the Assyrians to be his instrument to bring his judgment. It is a violent attack. و از آشور استفاده میکنه خدا. اونها با قوم آشور روبرو میشن
و خشونتی که این قوم بر اسرائیل میارن واقعا عظیمه و شدت زیاده و خدا از همین شکل نابودی استفاده میکنه برای قوم اسرائیل. It was so bad that in verse 8 the people are asking the mountains to fall on them and to deliver them from this terrible wrath. اونقدر این غضب و این حمله سهمگین و شدیده که در آیه 8 میگه که از کوه‌ها و تپه‌ها میخوان که بر روی ما بریزید، ما رو پنهان کنید تا این غضب و این حمله سهمگین ما رو نابود نکنه. This passage is actually quoted in Revelation 6. دقیقاً همین متن در کتاب مکاشفه باب 6 نقل قول میشه. And it's in the face of the Son who returns in judgment to bring about God's wrath to the earth, and the people cry out the same thing. و ما پسری رو میبینیم که برمیگرده تا داوری رو بر زمین اجرا بکنه و گناهکاران همین فریاد رو سر میدن: ای کوه‌ها و ای تپه‌ها بر ما فرود آیید، زیرا که نمیتونیم به روی او نگاه بکنیم. So let's look at verses 9 through 12, please. حالا آیات 9 تا 12 رو میخونم. از ایام جبعه ای اسرائیل گناه کرده و در همان وضع باقی مانده ای. پس آیا جنگ با شرارت پیشگان در جبعه به دیشان نخواهد رسید؟ هرگاه مرا پسند آید ایشان را تعذیب خواهم کرد و قومها به ضد ایشان جمع خواهند کرد. آنگاه که به سبب دو شرارت خود در بند نهاده شوند. افرایم گوساله ماده تربیت یافته بود که خرمنکوبی را دوست می داشت و من بر گردن زیبایش یوغی ننهادم، اما اکنون بر گردن افرایم یوغ خواهم نهاد. یهودا باید شخم بزند و یعقوب زمین را برای خود شیار کند. برای خیشتن پارسایی بکارید و محبت را درو کنید. زمین بایر خود را شیار دهید، زیرا زمان آن است که خداوند را بجویید تا بیاید و پارسایی بر شما بباراند. So we've already seen Gibeah. This is not the first time we've seen his reference to Gibeah, so I'm not going to repeat myself here. They should go back and look at that reference before. دوباره جبعه رو اینجا می‌بینیم، چون پیش از این گفتیم اون آدرس رو نمیدیم، میتونید برگردید و به جبعه نگاه بکنید. But in verse 10, God says, when it is my desire, I will chastise them. و در آیه 10 میگه هرگاه که مرا پسند آید، خدا میگه هرگاه من پسندم بیاد ایشان را تعذیب خواهم کرد. Verse 11, I will come to her with a yoke on her neck. آیه 11 من نزد او میام و من یوغی بر گردن او میذارم. God is always in control of judgment. خدا همیشه داوری رو در کنترل داره. It would be a mistake to think that God sets judgment in motion and then kind of stands back. That's not true. God is always involved. خیلی طرز فکر اشتباهی است اگر ما فکر کنیم داوری نتیجه عواطف خداست. خدا یک احساسی بهش دست میده، یک داوری رو به اجرا در میاره و بعد خودش بیرون از اون داوری نیسته. And so over and over and over God keeps saying judgment is coming, judgment is coming. بارها و بارها و بارها خدا تکرار کرد که داوری خواهد آمد، داوری خواهد آمد. But look in verse 12. Verse 12 is such a key passage. به آیه 12 نگاه کنید چون خیلی آیه کلیدی هست. So with a view towards righteousness. برای خیشتن پارسایی بکارید. And if you'll sow in righteousness, you'll reap. What you'll see in your life is kindness, chesed, grace. برای خیشتن پارسایی بکارید و محبت را درو کنید. این محبت نه فقط به معنای محبتی که ما میدونیم، بلکه اون خسد، احسان و نیکویی رو درو خواهید کرد. He uses this idea of break up the hard ground. Break that hard ground up. در حقیقت وقتی میگه شخم بزنید، این ایده رو داره استفاده میکنه. اون زمین سفت سخت رو از میان بشکاف. And this is the complaint Hosea has been making. Their heart towards God is hard. و همین چیزی هست که هوشع راجبش صحبت میکنه. دل اسرائیل در مقابل خدا سخت شده بود. And God says it's time to seek the Lord. هوشع میگه حال زمان آن رسیده تا خدا را بجویید. I mean, this is the expectation of God. Isn't this true not just for Hosea but for us today? آیا این حقیقت نه فقط برای هوشع بلکه برای ما امروز هم صدق نمیکنه؟ این حقیقت خداست. Righteousness, پارسایی، faithfulness, وفاداری،
kindness, رحمت و a نیکویی، change of heart, تبدیل دلها، a heart that wants to follow God, قلبی که میخواد خدا a را heart پیروی that's کنه، attracted to God's holiness, قلبی که نسبت به قدوسیت خدا جذب میشه، a heart that wants to reflect the kindness of God to us as we reflect it to others. قلبی که محبت و رحمت خدا رو در خودش اینطور میبینه وقتی که محبت و رحمت به دیگران نشون میده. I often hear, we've talked about this before, criticism of God of the Old Testament is different from the God of the New Testament. من قبلا گفتم، بارها هم راجبش صحبت کردیم، شنیدیم که بعضی ها این محکوم میکنن که خدای عهد عتیق و خدای عهد جدید دو خدای مجزا و متفاوت هستند. But that's not true. اما این And حقیقت verses نیست. like this show us this has always been what God wants. آیاتی مثل آیه 12 به ما ثابت میکنه که همیشه چه در عهد عتیق چه در عهد جدید همه آنچه که خدا میخواد همین هست. And when we come back in the next session, we'll look at the balance of this chapter, the rest of this chapter, as we look at what righteousness is and what that means to God. وقتی که برگردیم در جلسه بعد ادامه آیات این باب رو صحبت میکنیم. به این موضوع خواهیم پرداخت که عدالت و پارسایی چیست و در نظر خدا به چه شکل هست.